17 میلیارد دلار، چیزی معادل ساخت 11 برج خلیفه دبی. گنج سنخوذ گالئون. این گنج متعلق به چه کسانی بود؟ چه کسانی آن را دزدیدند؟ چه کسانی آن را کشف کردند؟ و اکنون این گنج متعلق به چه کسانی است؟ در این مستند جذاب با ما باشید تا با گنج سنخوذ گالئون بیشتر آشنا بشید. گنج سنخوذ گالئون در دنیای جواهرات و گنجینه ها یک افسانه است. کشتی سنخوذ که متعلق به اسپانیا بود، در تاریخ 8 ژوئن 1708 در نزدیکی سواحل کلمبیا غرق شد. این کشتی به طور غیر رسمی به گنج افسانه‌ای شناخته می شود، زیرا در بار خود مقادیر بی سابقه‌ای طلا، نقره و جواهرات داشت. در حقیقت در هنگام غرق شدن کشتی برخی از گنج‌های آن به قدری ارزشمند بودند که می توانستند معادلات اقتصادی آن زمان را تغییر دهند. ارزش تقریبی این گنج در حال حاضر بیش از 17 میلیارد دلار تخمین زده می شود. اگر بخواهیم این مبلغ را به چیزی ملموس‌تر تبدیل کنیم، کافی است بگوییم این مبلغ معادل 11 برج خلیفه است. بله، درست خواندید. 11 برج خلیفه، بلندترین ساختمان جهان، می توانند از این گنج ساخته شوند. کشتی سنخوذ در مسیر بازگشت از پرو به اسپانیا از شهر پاناما عبور می کرد که با یک حمله ناگهانی از سوی کشتی‌های بریتانیایی مواجه شد. کشتی‌های بریتانیایی تحت فرمان دریادار هوریشیو نلسون به دنبال غارت گنج‌های ارزشمند کشتی بودند. در حین نبرد کشتی به طور تصادفی به صخره‌ها برخورد کرد و در عرض چند ساعت غرق شد. چیزی که از آن زمان باقی مانده تنها ویرانه‌ها از افسانه‌های مختلف است که هر کدام به نوعی می‌خواهند بخش کوچکی از این گنج را پیدا کنند. دهه هاست که تلاش‌های متعددی برای کشف گنج سنخوذ صورت گرفته است، اما دریا با تمام زیبایی و خطراتش رازهای خود را به سختی فاش می‌کند. در سال 2015 پس از سالها جستجو، کشف بقایای کشتی در اعماق دریای کارائیب اعلام شد. کارشناسان و تیم‌های علمی که به این پروژه پرداختند از فناوری‌های پیشرفته‌ای چون سونارهای سه‌بعدی و ربات‌های غواصی استفاده کردند تا تکه تکه این گنج را از دل دریا بیرون بیاورند. البته دسترسی به این گنج چیزی جز دردسر نخواهد بود. هر کشف جدید در اعماق دریا می‌تواند همراه با چالش‌های بزرگ باشد. در دنیای واقعی نه تنها طبیعت با خطرات خود مواجه است، بلکه همزمان مسائل حقوقی و مالکیت گنج هم پیچیدگی‌های خاص خود را دارد. کشورهای مختلف، شرکت‌های خصوصی و گروه‌های ماجراجو همگی مدعی یافتن این گنج باستانی هستند. یکی از اولین و بزرگترین چالش‌های سیاسی که پس از کشف این گنج ایجاد شد، مشکل مالکیت بود. با کشف بقایای کشتی سنخوذ در سال 2015 سوالات بسیاری درباره اینکه کدام کشور یا گروه حق مالکیت این گنج را دارد به وجود آمد. برخی از مهمترین طرف‌های درگیر در این کشمکش شامل کلمبیا، اسپانیا و شرکت‌های خصوصی بودند. کلمبیا به عنوان کشور میزبان و محل کشف گنج ادعا کرد که این گنج متعلق به مردم این کشور است و باید به عنوان بخشی از میراث فرهنگی آن نگهداری شود. دولت کلمبیا حتی با استفاده از قوانین بین المللی و حقوق تاریخی خود از گنج دفاع کرد و اعلام کرد که کشف آن باید تحت کنترل ملی قرار گیرد. اسپانیا به عنوان کشور مبدأ کشتی و مالک آن در دوران استعمار به شدت بر این گنج تاکید داشت
و می‌خواست که این آثار به عنوان میراث تاریخی کشورش به اسپانیا بازگردد. اسپانیا به ویژه بر این نکته تاکید می‌کرد که کشتی سن خوزه جزئی از تاریخ استعمارگری آن بوده و این گنج متعلق به ملت اسپانیاست. شرکت‌های خصوصی که به دنبال مشارکت در پروژه‌های حفاری و کاوش بودند، وارد این جنگ حقوقی شدند و در تلاش بودند تا سهم خود از این گنج را به دست آورند. برخی از این شرکت‌ها حتی مذاکرات پنهانی برای خرید حقوق کشف گنج از دولت کلمبیا انجام دادند که باعث تنش‌های بیشتری شد. این کشمکش‌ها باعث شد تا قوانین بین‌المللی و حتی مذاکرات دیپلماتیک پیچیده‌ای برای تعیین مالکیت گنج و راه‌های قانونی استخراج آن به راه بیفتد. کلمبیا که یکی از کشورهای توسعه یافته‌تر در منطقه است، در پی استفاده از این کشف به عنوان فرصتی برای رشد اقتصادی و فرهنگی بود. دولت کلمبیا می‌خواست از این گنج به عنوان یک منبع درآمد عظیم بهره برداری کند و پروژه‌های فرهنگی و گردشگری مرتبط با آن را در سطح جهانی معرفی کند. از سوی دیگر در کلمبیا و کشورهای دیگر منطقه نگرانی‌هایی درباره تقسیم عادلانه این ثروت عظیم وجود داشت. بسیاری از مردم و سازمان‌های اجتماعی نگرانی داشتند که این گنج به جای اینکه برای رفاه عمومی و توسعه اجتماعی استفاده شود، صرف پروژه‌های خاصی شود که تنها گروه‌های خاصی از مردم از آن بهره‌مند شوند. گروه‌های بومی و اقلیت‌ها نیز در این بحث نقش داشتند. برخی از این گروه‌ها معتقد بودند که استخراج و بهره برداری از گنج باید به عنوان فرصتی برای جبران ظلم‌های تاریخی و اجتماعی که در دوران استعمار اسپانیا به آنها وارد شده استفاده شود. آنها خواستار سهمی از این گنج برای پیشرفت اجتماعی و رفاه جامعه خود بودند. گنج سن خوزه به عنوان یکی از بزرگترین کشفیات تاریخ باستانشناسی نه تنها موجب کشمکش‌های سیاسی بلکه به نوعی تبدیل به یک فرصت اقتصادی بزرگ شد. این گنج از طلا، نقره، جواهرات و سایر گنجینه‌های ارزشمند تشکیل شده است که می‌تواند به طور قابل توجهی اقتصاد کشور صاحب آن را تقویت کند. در همین راستا شرکت‌های خصوصی و سرمایه‌گذاران بین‌المللی وارد رقابت شدند. برخی از این شرکت‌ها از دولت کلمبیا خواستند تا حق بهره برداری از گنج را به آنها بدهد و در عوض درصدی از سود حاصل را به کشور کلمبیا و مردم آن اختصاص دهند. این رقابت تجاری باعث شد که میان گروه‌های مختلف حتی در داخل کلمبیا و دولت این کشور نیز اختلاف نظرهایی به وجود آید. در کنار تمامی کشمکش‌های سیاسی و اقتصادی، نگرانی‌های زیست محیطی نیز مطرح شد. کشف گنج سن خوزه در اعماق دریا، جایی که موجودات دریایی و اکوسیستم‌های حساس وجود دارند، باعث بروز نگرانی‌هایی شد. برخی از کارشناسان و محیط زیستگران هشدار دادند که حفاری و کاوش در اعماق دریا می‌تواند آسیب‌های جدی به محیط زیست وارد کند. تخریب صخره‌ها، آسیب اکوسیستم‌های دریایی و تغییرات در زیستگاه‌های طبیعی همه از جمله مسائل مطرح شده بودند. با توجه به اینکه دریا یکی از منابع اصلی زندگی بسیاری از جوامع بومی است، نگرانی‌های زیادی درباره اثرات بلند مدت این کاوش‌ها وجود داشت. این مسائل باعث شد که برخی گروه‌ها خواستار توقف یا کند شدن فرایندهای حفاری شوند تا از تخریب محیط زیست جلوگیری شود. این کشمکش‌ها تنها به مسائل داخلی محدود نمی‌شدند. کشف گنج سن خوزه برای بسیاری از کشورهای استعمارگر و کشورهای در حال توسعه نیز بار دیگر یادآور تاریخ استعمار و سرقت منابع از کشورهای مستعمره بود. در سطح جهانی این کشف به عنوان نمادی از غارت‌های تاریخی که کشورهای استعمارگر در قرون گذشته انجام دادند مطرح شد. این کشمکش‌ها باعث شد تا در سطح بین‌المللی بحث‌هایی درباره حقیقت تاریخی، عدالت اجتماعی و حق مالکیت میراث فرهنگی مطرح شود.
آیا گنجی که متعلق به مردم مستعمره بوده باید به همان کشورها بازگردد یا باید به عنوان میراث مشترک بشری نگاه شود؟ این کشتی و گنج آن تنها یک ذخیره از طلا و جواهرات نبودند، بلکه نمایانگر تاریخ پرماجرای دزدان دریایی، استعمار و جنگ‌های اقتصادی در قرن 17 بودند. در واقع گنج سن خوزه بیشتر از آن که به عنوان یک دارایی مادی مطرح باشد، نمادی از کشمکش‌های جهانی در دوره استعمار است. برای تماشای ویدیوهای بیشتر درباره عجایب جهان، کانال یوتیوب رادار رو سابسکرایب کنید.